شبات شالوم. بله، برنامه‌ای هر روز جمعه ساعت 3 بعد از ظهر به وقت نیویورک و ساعت 12 به وقت لس آنجلس، نکاتی آموزنده در امور خانوادگی. با ما باشید. مهتاب شب تیشو به نیکی بگذر، ای روز سفید بگذر و روزی دیگر. هفتهی گذشت و من فقط منتظرم شنبه ای دیگر تا که بیاید از در. امشب شب شباته که دور هم باشیم خانواده باهاته با هم گل بشنویم. امشب شب شبات شالوم. شبات گرم، شبات جدید، شبات الول رو به همه تبریک میگم. برای یک هفته از ماه آو گذشت که ما با هم دیگه در روز یک شنبه دوشنبه روش خودش الول رو اعلام کردیم. ماه بیداری، ماه سلیخود و ماه نجات. بیایید به ذات هشم همونطور که در کل زندگی به رحم خداوند، بخشایش خداوند همچنان همیشه امیدوار بودیم. بیایید این چند هفته هم که تا روش هاشانا باقی است به خوبی، به شاد و مصلحت پشت سر بگذاریم، با امید تشویق بکنیم، با امید به رحم خداوند به او رو بیاریم و مطمئن باشیم که آغوش خداوند همچنان برای بیداری و تشویق و استقبال ما بازه. همونطور که حخامیم در گمارات توضیح میدن که در تهلیم داوید همملخ این بشارت رو، این نوید رو به ما میده: لو نیشبار و نیدکه الهیم رو تیفزه، که قلب شکسته و طرد شده رو خداوند هیچ موقع پس نمیزنه. اون قلبی که به نظر ما فکر میکنیم شکسته است و هیچ مشتری نداره، کی جنس خراب میخواد، هنوز خداوند بهترین مشتریشه. لو نیشبار و نیدکه الهیم رو تیفزه، و خداونده که میاد تمام قلب‌های شکسته رو سالم میکنه، کامل میکنه، مجدداً گرم میکنه که با دلگرمی بتونیم به فردا رو بیاریم و فردا رو به فردای آینده بتونیم تبدیل بکنیم. پس بیایید به ذات هشم مایی که خدا رو شکر در این چندین سال عمر هر کدوم از ما تجارب و خاطرات بسیاری از معجزات و رحم خداوند تو زندگی داریم. مطمئنا نیز امسال در این روش هاشانا مورد لطف خداوند نیز قرار میگیریم. بیاییم با امید و اعتماد به نفس و آرزوهای بالاتر و بیشتر از قبل به نزدیکی به خداوند رو بیاریم که خودمون رو اتفاقا جزو کادر و تیم خداوند حس بکنیم. بدونیم که حربه شلوحیم نماکم، خداوند میلیون ها شالیخ، رسول و نماینده داره، ما هم جزوش. ما هم بخوایم اون چیزی که خدا میخواد رو تو زندگی دنبال بکنیم و هی نخوایم با خداوند به مذاکره و به بحث بپردازیم که اون چیزی که ما میخوایم اون بخواد، در حالی که در پرکاون میفرماد بهترین طریقی که تو میتونی به آرزوی قلبیت برسی اون که آرزوی قلبیت دقیقا همون باشه که هدفیه که خداوند برای تو تعیین کرده. کسی که از خداوند کمک بخواد که بتونه امر خداوند و مشیت الهی و سرنوشتی که براش تعیین کرده رو به درستی ایفا بکنه، اون موقع است که آرزوی ما میشه همون آرزوی خداوند و کمکی که میخوایم میشه کمک خداوند
و مطمئنا هدفی که تو زندگی داریم میشه هدف خداوند. بیایید این شبات رو به خوبی، با امیدی، با بیداری به استقبال بریم و مطمئنا این پاراشای شفتیم، اولین شبات ماه الول برای ما به خوبی موثر واقع خواهد شد. شبات شالوم. بيتك شس يسبت وطبطه كالفيش شس تنم خيول تنم مثل بنشوت يا تعسيتا خوش الأيام بله، همونطور که در ابتدای سل خود همه ما این هفته خوندیم، لخا هشم هستدکا ولان و بوشت اپنیم. تنها بهترین طریقه‌ای که انسان میتونه خداوند رو در کنار خودش، در زندگی خودش حس بکنه، اینکه حق رو به خداوند بده و از خداوند راضی باشه. بگه خدایا حق با توست، شرم ساری از ماست، اشکال از ماست. میدونم تو در طول زندگی، در طول هفته و ماه همش به فکری که به من کمک بکنی، منم که باعث مانع و فاصله میشم. هر پدر مادر خوبی فرزندانشو میخواد. فرزندان هستن که چون تجربهشون به اندازه کافی نیست، فکر میکنن به تنهایی هم میتونن خودشون گلیم خودشون عذاب بکشن بیرون و اون موقع است که هر نوع مشورتی، هر نوع راه حلی، هر نوع پیشنهادی رو فعلا میگن بذار هر موقع خواستم بهت زنگ میزنم. اون موقع است که بعضی موقع دیگه دیر میشه. خداوند هم همچنین از هر طریقه‌ای که بگین هی میخواد با ما سر صحبت رو باز بکنه که ببین فکر کنم اگر یه ذره جلو دهنتو بگیری، جلوی عقلتو بگیری، جلوی رفتارتو بگیری، به نفعته. انقدر عصبانی نشو، انقدر حسرت نخور، انقدر حرص و ولع نداشته باش. یک ذره سعی کن روحانیتت هم رو تقویت کنی، نه فقط مال و دارایی تو، نه فقط قدرت و شهرت تو. ایز و حاخام حلومت میکل آدم. شخص عاقل کسی نیست که هی عقل خودشو به رخ دیگران بکشه، کسی که اتفاقا از دیگران هم بخواد یاد بگیره. خداوند از هر طریقه‌ای که شده سعی میکنه این پیام رو به ما برسونه. ایز و گیبور حکوش تیسرو، که شخص پهلوان بسته به زور و بازوش نیست، بسته به زور اعتماد به نفس و امیدشه که بتونه جلوی هوا و هوسش، جلوی نفسش، جلوی عصبانیت خودشو بگیره. پس بله،
لخا هشم هست صداقا، صداقت، حق، انصاف، حق توست خدایا، حق با توست. به همون مقدار که ما خداوندو بکنیم راهنمای خودمون، به همون مقدارم موانع رو از سر راه خودمون برمی‌داریم. هر چقدر نور بیشتر باشه تاریکی کمتر میشه. هر چقدر حضور خداوند در کنار ما باشه، سیاتا دیشمن یا اون کمک الهی همراه ما باشه، میبینیم تاریکی ها، لغزش ها، گناهان، انحرافات، غم ها، ترس ها کمتره. چه زخوتی که خداوند هنوز 6 روز نشده میاد موهبت، نعمت، برکت شبات رو نصیب ما میکنه. میگه بیا بشینیم گپی با هم بزنیم، دور هم هستیم، چه خبر، چه کمکی میتونم به تو بکنم، هفتت چطور بود؟ کسی که میز شبات رو صرفاً برای ملاقات با خداوند آراسته میکنه که خدا رو شکر سر میز شبات ملاخین، فرشتگان، خداوند حضور داره، کسی که تا این حد شبات رو میکنه وقت ملاقاتش با خداوند، مطمئناً که از کمک الهی هم نیز در طول هفته بهره‌مند میشه. اما کسی که فقط شبات رو برای استراحت جسمیش میخواد، یه خستگی در بکنه، کنیسا چی؟ بابا منم اون یه روز شبات، میسوت قدوش، منم اون یه روز شبات، روز هفته نمیدونه انقدر صبح تا شب باید بدوم، یه شبات میخوام استراحت بکنم. مگه نگفتن شبات روز استراحت؟ من میخوام استراحت بکنم. خب ولی نمیخوای یه صحبتی، یه گپی، یه تماسی با خداوند داشته باشی، با تورا داشته باشی، با میسوت داشته باشی، با قدوسیت داشته باشی؟ شبات در واقع یک نماینده ای از خداوند، یک رسول، یک وزیر، حتی شبات عروس، شبات بوی کلا. اگر بتونیم عروس شبات رو تو همین 4 هفته ای که بیشتر با روش هاشانا نمونده بتونیم بهتر در منزلمون راه بدیم. بگیم ببین من که قرار روز کیپور تعنیت بگیرم، چرا از الان شروع نکنم؟ چرا کار آخر رو به اول نندازم؟ من که قرار بیام درگاه خداوند با التماس، تا هنوز شبات مونده با شادی بیام در حضور خداوند. کی اشمرا شبات الاشمرنی؟ موقعی که من شبات رو نگه میدارم خداوند نگهدار منه. این حقیقت زندگی رو قبول بکنیم. خیلی از موفقیت هایی که ما در طول هفته داریم همش به زخوت این شباتیه که داشتیم و شباتیه که در راه داریم. همچین نعمتی، همچین برکتی خداوند 6 روز نشده به ما میده که بیا باز دور هم باشیم و از نور من، از برکت من، از راهنمایی من بهره مند بشی که ترس ها، غم ها، ناراحتی ها رو پشت سر بگذاری و آزادی و شادی و مسرت و خوشبختی رو بتونی در پیش داشته باشی. بله، شبات، شین شبات یعنی شالوم، صلح. کیه که خواهان صلح نباشه؟ بت شبات یعنی براخا، برکت. کیه که برکت تو زندگی نخواد؟ و تاو شبات یعنی تورا. کیه که تورا رو نخواد تو زندگی خودش راه بده؟ چراغ راهنماش، اون زنجیری که ما رو با نسل در نسلمون، چه نسل قبل و چه نسل بعد، میاد مرتبط میکنه با تورا. پدر فرزندی رو به اوج میرسونه موقعی که تورا رو با هم دیگه نسل در نسل
انتقال میدیم. پدر مادری که تورا رو برای فرزندانشون به ارث میگذارن، لازم نیست که حتما فوت بکنن تا اون فرزند بتونه به اون ارث دست پیدا بکنه. حتی در طول زندگی از طفولیت سعی میکنن بچهشون رو در راه تورا بار بیارن، در راه شبات در بیارن، در راه خدا بار بیارن. از همون دوران جوانی ارث رو دارن به فرزندانشون، اون میراث رو دارن به فرزندانشون انتقال میدن و اون موقع است که این حلقه ارتباط پدر و فرزند و مادر و خانواده رو چندین برابر میکنه. کسی که افتخارش به همینه که خدا رو شکر بچه هم رو در راه تورا بار آوردم، بچه هم رو اهل دین و آیین شمر شبات بار آوردم. چه زخوتی از این بالاتر در نظر خداوند، درگاه خداوند، که شخص از خودش یک مریدانی، یک بازماندگانی، یک خانواده‌ای تنها و تنها بندگان امین خداوند باقی میگذاره، تربیت میکنه. پس بله، وای نستیم تا روز روش هاشانا که بخوایم با شفار، با قلبی شکسته بیام درگاه خداوند. از همین شبات بیای شروع بکنیم با قلبی سرشار از امید و سیمخا و شادی که چطور روش هاشانا خدا رو شکر در پیشه و زخوت شبات چطور میتونه برای من واسطه قرار بگیره. تمام این میسوتی که ما در طول زندگی داریم تنها اومدن بندگی ما رو به خداوند نشون بدن و بزرگی خداوند و عظمت اون رو در زندگی ما. اگر در طول هفته هم باید کار بکنیم و هم باید میسوت و فرامین خداوند رو به جا بیاریم، در روز شبات اتفاقا تنها با شادی، با لذت، با شیرینی ما میتونیم این درجه رو نائل بشیم که خداوند نگاه کنه و بگه معصی یا دلیت بایر، که چطور اعمال دست من باعث افتخار من هستم. هنوزم دیر نشده. نگیم ما که دیگه سنمون گذشته، ما که دیگه بچه ها بزرگ شدن، من که دیگه معلوم نیست. هنوزم 3 شبات دیگه تا روش هاشانا باقی مونده. میتونم این 3 شبات رو با قدوسیت، با پاکی، با شادی در کنار خداوند برگزار بکنم. اگر بتونم احران حبیب، همیشه اون قدم‌های پایانیه که میتونه نتیجه رو به خوبی تعیین بکنه. اون امتحان پایان ساله که میتونه کارنامه قبولی رو نصیب ما بکنه. و این 3 شبات در واقع همین کار رو میتونن برای ما عملی بکنن که روسفیدی ما رو در نظر خداوند بالا ببرن، که روش هاشانا نشده در کتاب سفر حییم به خوبی هممون ثبت بشه. انقدر زخوت شبات بالاست که حتی در مصر قبل از اینکه بنی اسرائیل آزاد بشن، خداوند میثوای شبات رو به اونها داده بود. پس بیایید به عزرت هشم، مایی که خدا رو شکر یک ذره، یه تکونی، یه بیداری، یه جنبشی، یه تغییری داره درمون در این ماه پدید اومده. یه سلی خود اینجا، یه میسوا اونجا، یه تفیلا اینجا، یه صدقه اونجا. ما که میخوایم به عزرت هشم این روش هاشانا رو دیگه از سال قبل بهتر بکنیم. چرا با شبات شروع نکنیم؟ چرا این 3 شبات رو هدیه
شکرگزاریمون به خداوند بکنیم که خدایا این همه سال همیشه درگاه تو من روز روش هاشانا در التماس بودم، اما امسال میخوام ازت شکرگزاری بکنم نه التماس. میخوام از تمام میسود مخصوصا شبات هایی که به من دادی که من تونستم تو رو تو زندگی خودم پیدا بکنم، میخوام تشکر بکنم. بیایید شبات رو بکنیم دلیلی برای شکرگزاری و نزدیکیمون به خداوند و قبول بکنیم. الکل پیشه یه خسه اهوا، کسی که از روی عشق علاقه میاد به حضور خداوند رو میاره، عشق بر هر عیب و ایرادی سرپوش میگذاره. اون موقع است که خداوند با عشقش نسبت به ما به احبت علام، با اون عشق ابدیش دیگه هیچ عیب و ایرادی تو پرونده نمیبینه و اون موقع است که میگه امسالم خوش باشی، نوش جونت، کیف بکن، لذت خانواده و عمرتو ببر به خاطر این عشقی که در من پدید آوردی و اون عشقی که نسبت به من داری. بله، بیایید با سیمهای شبات، خوشحالی شبات، تا هنوز وقت داریم عشقمون رو نسبت به خداوند چند برابر و عشق خداوند رو نسبت به خودمون بی نهایت بکنیم. شبات شالوم. شس تمام مخاول ولو مثل بدنشوت يا تعسيتا شنو خوش الأيام في الموتور مخي هيوم خوبم قولت که مشاینیبم قول خطا خیلیبم نگم دکشی باز نخم یا سما ابیونخم هم خنیم بنخم ابینو لبنخم اکتر موزنخم מרן הבטיח, ש"ס, הפתק שלך ליום הדין, ש"ס. بله، پاراشای شفتیم، پاراشایی که در مورد عدل و عدالت صحبت میکنه. اما یکی از بحث هایی که میتونه ما رو بهتر هوشیار بکنه تو زندگی اینه اون فرمانی که خداوند جزو 613 فرمان به ما میده و اون چیه؟ تمیم تیه ایم هشم الوهیخا، که سعی کن با خداوند خالقت بیریا باشی. انقدر فکر نکن با سیاست و با نقشه بتونی با خداوند معامله بکنی. حالت پاکیت و بیریاییت و بدون شیله پیله، بدون حقه، بدون نقشه، بدون سیاستت رو اگر بتونی استفاده بکنی، میبینی چقدر بهتر کمک خداوند رو تو زندگی خودت میبینی. یکی از طریقایی که میگن انسان چطور میتونه به این درجه برسه، تمیم تیه ایمشه ملاهای خواه، موقعی که کاری به فردا نداشته باشه، نخواد خودشو بکنه حسابگر خداوند، اکانتنت خداوند و حتی خداوند رو مورد سوال قرار بده و بگه چی؟ بگه مگه میشه؟ چطور امکان داره؟ آخه چطور من بخوام
شبات رو مغازه ما ببندم؟ چطور من بخوام همچین قانون رو، میسوای رو تو زندگی خودم رعایت بکنم؟ یعنی به خداوند شک بکنه و بخواد اتفاقا اول خداوند رو امتحان بکنه، ببینه آیا واقعا چقدر میتونه کمک میکنه، بعد اون موقع قبول بکنه. تامیم تیه مشه ملوکیخا. برای خداوند هیچ نوع حالت شک و تردید یا بازرسی در خودت قرار نده. حالت تسلیم و اطاعت داشته باش. تامیم تیه مشه ملوکیخا. اگر انسان همه چیز را بر حسب دیدگاه خودش، برداشت خودش، قضاوت خودش، سنجش و نتیجه گیری خودش نگذره، بگه خدایی هست بالاتر و بهتر و عاقل‌تر از من و مطمئنن که همون کسی که منو به دنیا آورده، همون کسی که منو از این دنیا به دنیاهای دیگه میبره، مطمئنن همونم بهتر میتونه من رو در زندگی راهنمایی بکنه. کسی که با ایمانی راسخ به خداوند قدم‌ها و نتایج و برنامه زندگی خودشو پیش میبره، فردا رو در دست خداوند میدونه. امروز رو فقط وظیفه خودش میدونه که چطور من امروز در جلسه امتحان بتونم خوب وظیفه ما انجام بدم. تامیم تیه مشه ملوکیخا. خیلی از دفعات که ما رحم بخششمون رو، گذشتمون رو هی به عقب مندازیم، میگیم نه مگه میشه، آخه چطوری؟ نمیایم دلو بزنیم به دریا و بگیم 100 البته که من میبخشم، 100 البته که من گذشت میکنم. کسی که هی به خیال خودش بهتر از همه میفهمه، نمیاد هیچ اطمینانی و اتکایی به خداوند داشته باشه که بگه تو نیکی کن و در دجله انداز. مطمئناً خداوند حاضر و ناظر بر تمام وقایع زندگی من هست. مطمئناً نمیگذاره که من در بمونم، نمیگذاره که من افت بکنم. من نیتم پاکی، خوبی، انسانیت، مطمئناً که اون هوای من رو داره. تامیم تیه مشه ملوکیخا. سعی کن اون اطمینان بچه وارانه رو نسبت به خداوند داشته باشی. انقدر نخوا به خداوند شک بکنی. زود باور باش. برای خداوند علامت سوال نداشته باش. برای خداوند نقطه داشته باش. برید برگرد اول خط و روز رو، هفته و ماه و سال رو با امید شروع کن. برای خودت هی علامت سوال طرح نکن. و اینجاست که حاخامه میگن موقع انسان واقعا میتونه اطمینان خداوند رو به خودش جلب کنه که موقعی که با خداوند صحبت میکنه و میگه خدایا یه فرصت دیگه به من بده، یه مقدار صبر و تحمل بیشتر به خرج بده، یه مقدار رحم تو به من بیشتر بکن. اگر انسان میخواد اطمینان خداوند رو به خودش جلب کنه که خداوند نیز بهش اطمینان بکنه، بهش رحم بکنه، بهش فرصت بده، باورش بکنه، قبولش بکنه، راه حلش همونی که گفتیم از خودمون شروع کنیم. خداوند رو قبول بکنیم، بهش اطمینان بکنیم، بهش اطمینان بیاریم، اعتماد بکنیم. خداوند میگه تو به من اطمینان میکنی، منو باور میکنی، منم به تو اطمینان میکنم و تو رو باور میکنم. تامیم تیه مشه ملوکیخا. هی پشت گوش نندازیم. هر موقع وقت شد، هر موقع تونستم، هر موقع بزرگ شدم، هر موقع فهمیدم، هر موقع کسی برام ثابت کرد، اون موقع تامیم تیه مشه ملوکیخا. خداوند ازت یک
پاکی و تبعیت و قدوسیت خواسته، چرا نه؟ اون بهتر میفهمه. هرچی اون بخواد برو بریم. کسی که راضی باشه به رضایت خداوند، هی برای خداوند شکوه و شکایت، هی عیب و ایراد نداشته باشه که پس چی شد؟ پس این همه من میسوا کردم چی شد؟ این همه دعا و تفیلا خوندم چی شد؟ تامیم تیم هشم الوکیخا. هی نخواست سر تو کار خداوند در بیاری و بخوای به اون شک بکنی که بگی اگر پس اینجوری پس چرا اونجوری. مایی که از فردای خودمون بیخبریم چطور میخوایم از خداوند با خبر باشیم، از کار خداوند با خبر باشیم؟ داریم آب رو گلالود میکنیم، ارتباطمون رو داریم سرد میکنیم. حیف نیست؟ پدری چون مهربان، چون عاقل، این چنین رحیم و رحمان و فقط به فکر کمک به ماست، ما بیایم به شک بکنیم، بگیم هر موقع وقت کردم، هر موقع فهمیدم. ما میخوایم خداوند رو معطل بکنیم که اون برای ما صبر بکنه هر موقع من وقت کردم، هر موقع فهمیدم. قطره‌ای در برابر اقیانوس، چرا جزو اقیانوس نشیم که ما هم بتونیم از تمام قدرت و برکت و نعمت خداوند بهره مند بشیم؟ چرا بخوایم فقط حرف خودمون باشه، از روی تکرویی و صرفاً غرور خودمون همه چیز رو اندازه بگیریم؟ چرا از روی عقل بیپایان خداوند نخوایم؟ و در پاراشا میگه ببین، اگر میخوای زندگیت بر طبق اون چیزی که اون میخواد پیش بره، بیریا باش، تمیم تیه ایمشم الوکیخا، تسلیم باش. اینو در بحث چهارشنبه هامون ما در صلح درون داریم. کسی که شادی های زندگیش رو به خداوند ربط میده، میگه خدایا تhank you، همش از جانب توست، خیلی ممنون، تشکر از این پیشرفت، تشکر از این موفقیت، تشکر از این شادی، تشکر از این سرور. کسی که شادیش رو به خداوند ربط میده، خیلی دیگه براش آسان‌تر میشه که غم و سختیش هم رو به خداوند ربط بده. اون موقع است که اون غم و سختی، چون ما میدونیم از جانب خداوند اومده، گمزول تووا برامون خیلی هضمش راحت تر میشه، چون حتما یک خوبی، یه حکمتی پشتشه. اما کسی که فقط موقعی که به غم و اندوه میرسه، تازه اون موقع میخواد خودشو راضی بکنه، خودشو قانی بکنه، خودشو آروم بکنه که حتما یه حکمتی درشه، از جانب خدا بوده، خیر بوده. شادیاتو به خودت کردیت دادی، به خودت امتیاز دادی، حالا که به غمت رسید خودتو داری مجبور میکنی، زور میکنی که به خداوند ربط بدی. همه نمیتونن. اگر میبینی هضمش برات سخته و چه بسا افسردگی، غم و اندوه به تو رو میاره، نمیتونی واقعا اونجوری که باید خداوند رو، دست خداوند رو، دخالت خداوند رو تو زندگیت ببینی، چون میبخشید از جای اشتباه شروع کردی. اول تو شادیاتو مدیون خداوند بدون، دخالت خداوند رو تو موفقیتات شریک بدون. اون موقع است که موقعی که به سختی ها هم میرسه، خیلی راحت تر میتونی با این امواج زندگیت پیش بری و چه بسا اونها هم رو جزو لطف خداوند و موفقیت خودت میدونی و چقدر شکرگزار میشی که خوب شد
که اینجا ما معطل شدیم. خوب شد اینجا ما یه مقدار مشتری از دست دادیم. خوب شد این طرف جواب نه به ما داد. اتفاقا چون حضور خداوند رو تو زندگی خودت از قبل تجربه کردی، الان هم رد پای اون رو تو زندگی خودت بهتر میتونی تشخیص بدی، حتی با اینکه با سختی با رنج همراهه، چون تجربه تو از قبل به دست آوردی. پس خیلی موقع است که انسان فرصت‌های طلایی میتونه براش باشه که آینده رو برای خودش تضمین بکنه، خودشو بیمه بکنه، خودشو زره پوش بکنه که اون مانند بیدی نباشه که با اون بادها بخواد بلرزه. ببینن چه سختی هایی تو زندگیش پیش میاد، اما آرام از کنار اونها رد میشه. چجوری؟ آخه تو چطور میتونی؟ چون از الان شروع نکردم که سالیان ساله که دارم رو خودم کار میکنم که همه چیز از جانب خداوند بدونم، خودم رو تنها در رکاب خداوند ببینم، مانند طفلی در آغوش خداوند بدونم که مادروارانه خداوند تو هر موقعیتی داره از من نگهداری و نگهبانی میکنه. من فقط اینجا استراحت میکنم. نگهبان محافظ من کسی دیگه است. هینه لویانم به لویشان شمر اسرائیل. خداوند نه چرت میزنه نه خواب میره، صرفاً حواسش به ماست. هشم سیلخا. اما خب باید از یک جایی شروع کنم که برام راحت باشه، که بتونم با تمریناتم کم کم این احساس رو در خودم به اوج برسونم. و اون چه موقعیه؟ در شادیات. اگر در موفقیتات خداوند رو شریک بدونی، در غمتم خداوند رو شریک خودت میدونی. و اون موقع است که برات خیلی دیگه راحت تر میشه که تحمل این غم رو داشته باشی، چون میدونی تنها نیستی، خداوند باهاته. از کجا میدونی؟ چون در موفقیت و شادی ها هم خداوند همراه من بود. نمیاد تو شادی ها با من باشه، موقعی که به غم میرسه منو ول بکنه. اتفاقا موقعی که این موقعیت های حساس میرسه، بیشتر بهتر من رو بغل میکنه. تعریف میکنه در مورد یه پدر و بچه‌ای که داشتن از صحرا میگذشتن. همون مسیر رو برگشت، موقعی که میان این بچه تعجب میکنه، میگه پدر تا مسیری 2 جای پاه بود توی این شن و خاک ها، ولی تا یه مسیری به بعد 1 جای پا بود. اون بچه فکر میکرد جای پای خودشه، میگه پدر تو اون موقع کجا بودی؟ 1 جای پا بیشتر نیست. اون پدر میگه فرزندم این جای پای منه، تو اون موقع تو بغل من بودی. اتفاقا موقعی که ما فکر میکنیم به خدا کو، نزدیکترین فاصله رو با اون داریم که دیگه متوجه نیستیم، حضورش رو حس نمیکنیم. کسی که بتونه با اطمینانی پاک بچه‌وار روزش رو شروع بکنه، هفتهش رو شروع بکنه، سالش رو شروع بکنه که I'm in good hand، من خدا رو شکر یه محافظ خوب دارم، خداوند حواسش به من هست. اینجوری ها نیست که هر کسی بتونه از من سوء استفاده بکنه، سر من کلاه بگذاره. خداوند جای حق نشسته. کسی که با این اطمینان بخواد ارتباطشو با خداوند شروع بکنه، چه بهتر با شادی ها، با شبات، با زخوت شبات بگه خداوند خواسته که من لذت خانواده‌مو، لذت زندگیمو، لذت دین و آیین و لذت تورامو ببرم. چرا نه؟
چرا نخوام شباتم با خانواده، با جامعه، با تورا، با خداوند همراه نباشه؟ لخا دو دی لقرت کلا، بیایید بریم به استقبال عروسمون شبات بوی کلا. خدا میگه پس تو شادیات حواست به من هست، منو جزو مهمانات تشخیص دادی، اتفاقا منو صابخونه حس کردی، از من ممنونی، به خاطر این همه خوشی بیشتری بهت میدم، شکر نعمتت افزون کنن. مایی که هی داریم در خدا رو میزنیم، خدایا برکت بیشتر، سلامتی بیشتر، موفقیت بیشتر، خداوند میگه ببین اصل گاف صندوق تو شباته، تو شبات رو لذت ببر، لذت رو تو زندگی خودت جاری میکنی، برکت رو جاری میکنی، صلح و آرامش رو جاری میکنی. اصل اینه که تو نخوای خودت بشی حاکم خودت، قاضی خودت، معلم و دکتر خودت، بخوای هنوز حرف خداوند، فرمان خداوند در زندگی تو پیشرو باشه، حالت تسلیم و اطاعت داشته باشی. تامیم تیم هشم الوکیخ. آیا اگر من بخوام روز هفته‌مو، روز جمعه‌مو نیمچه، نصفه ببندم، شباتم روش ببندم، یک شنبه هم که بسته است، آخه چجوری مخارجم در میان؟ تامیم تیه مشه ملوکه خواه. اگر خداوند این فرمان رو داده، مطمئناً خداوندم تمام امکاناتشو برای تو فراهم میکنه. آنکه جان دهد نان دهد. خداوند برای اینکه میدونه تو باید غذایی که میخوری و بجویی دندان دهد، برای که میدونه اون غذایی که خوردی و جویدی باید هضمش بشه دل و روده دهد، چون میدونه که بالاخره هر غذایی یه مقدار ناخالصی داره و باید دفع بشه، دستگاه گوارشی دهد، تنفس دهد، قلب و شش و ریه دهد. تمام این 248 عضوی که ما داریم همش برنامه ریزی خودشه که از همون اول که غذا وارد بدن میشه تا موقعی که دفع میشه و خارج میشه چطور از تمام موادش کمال استفاده بشه. آیا من کنترلی دارم که دل و روده من چطور غذا رو هضم بکنن؟ قدرتیه، معجزه‌ای که خداوند به یه تکه گوشت داده که از خودش ترشح بکنه، از خودش هضم بکنه، از خودش دفع بکنه، بدون هیچ باتری، بدون هیچ کامپیوتری. تازه اون موقعی هم که من خوابیدم، موقعی که من راه میرم، هنوز داره کار خودشو میکنه، عمری داره کار خودشو میکنه، حتی در سن 90 و 100 سالگی هم داره کار خودشو میکنه. آخه چجوری؟ از غذاهای سفت گرفته، غذاهای سرد گرفته، غذاهای شل گرفته، هنوز همه رو هضم میکنه و هنوز کار خودشو میکنه و سلامتی تمام 248 عضو بدن رو تنظیم میکنه. تامیم تیم مشه ملوکه خواه. بی حنینا یک عصر شبات، عصر جمعه، بعد از شب شبات کنیسا میاد خونه، میبینه دخترش ناراحته. میگه چه ناراحتی؟ میگه اشتباهی به جای اینکه روغن بریزم تو شب شبات سرکه ریختم و همین الان که خاموش بشه. ربی حنینا مانند یک بچه با اطمینان و ایمان به خداوند میگه چه جای ناراحتیه؟ اون که گفته روغن بسوزه الان خودشم میگه سرکه بسوزه، همش دست خودشه. اگر خدا بخواد اونم میسوزه، اونم گر
خداوند خواهد عدو حتی دشمنم سبب خیر میشه، جای نگرانی نداره. همش بسته به تصمیم اونه. اون که تا حالا کمکمون کرده بازم میکنه. تامیم تیه ایمشه ملاکه خان. محبت نعمت از این بالاتر که خداوند میگه دست منو بگیر، نگرانش نباش، با هم پیش میری. کسی که بتونه در هر موفقیتی هنوز یک تشکری، یک اطمینانی نسبت به خداوند در خودش پدید بیاره که خدایا واقعا شکرت، نمیدونم چطور ازت تشکر بکنم، اصلا فکر نمیکردم لایقش باشم، اما تو این لطفا به من کردی، خیلی ممنون. کسی که با یک ذره تشکر و حکارت تو و حق شناسی و اطمینان به خداوند میاد در شادی ها و موفقیت هاش حضور خداوند رو در زندگی خودش اعلام میکنه، شحیان و قیمان و هگیان و لزمان عزه، تنکی خداوندا که ما رو زنده نگه داشتی، پایدار نگه داشتی و به این لحظه رسوندی. همه کردیت رو فقط به خودش نمیده، خداوند اون رو در موفقیتش شریک میدونه، همون داره به خودش کمک میکنه که با یک سپری به سوی فردا میره. هر سنگی هم که بهش پرتاب بشه اول به این سپر میخوره، نه به اون. خودش هم متوجه نمیشه که چطور از دم گوشش خطرات یا سختی ها رد شدن. ما که 2 دقیقه پیش اونجا بودیم. دقیقاً چون خداوند حامیت بود و تو خداوند رو سپر خودت کردی، 2 دقیقه پیش اونجا بودی اما هیچ خطری تو رو تهدید نکرد و رفتی. بعد از اینکه تو رفتی، بعد اون موقع اون اتفاق افتاد. همین شخص که به تو بدهکار بود، درست، اول پولتو داد، بعد یه بار ورشکست شد. دقیقاً خداوند مانند یه محافظ، مانند یک سپر داره تو رو در تمام این پیچ و خم‌های زندگی جوری میبره که اصلاً حس نکنی. آخه چجوری؟ چون تو اون رو در کنار خودت همیشه حس کردی. هر موفقیتی داشتی گفتی از من تشکر نکنید، از خداوند تشکر بکنید. خداوند برای من رسونده، خداوند منو کمک کرده، خداوند منو وسیله قرار داده. تشکری دارید از اون بکنید، چون خودتو همیشه دوم حس کردی و خداوند رو اول. همیشه این قدرت اول همیشه همراهته، حتی در سختی ها، حتی موقعی که خودت هم متوجه نیستی. پس بیایید به ذات هشم در این 3 هفته‌ای که باقی مونده تا روش هاشانا، نه از روی غم و شک و تردید، نه از روی دلهره و ترس، از روی امیدواری با شادی به استقبال روش هاشانا بریم، به استقبال این شبادهایی که داریم بریم، به استقبال سلیحوت و تورا و نزدیکیمون بریم که خدایا خیلی ممنون. اگر این روش هاشانا نبود، اگر این ایام کیپور و بخشایش، اگر این شبادها نبود، اگر این تورا و سلیحوت نبود، آخه من چطور خدایا میتونستم همچنان در رکاب تو، در راه تو قرار بگیرم؟ خیلی ممنون ازت، ممنون و متشکرم. نه اینکه از ترس و دلهره آیا چی میشه، خیلی ممنون که اتفاقا میشه، چون میدونم هرچی از جانب تو آید خوش آید. گمزل توما کل داوید رحمان لتواوید. و نه میفهمم خدایا، نه میخوام که بفهمم. تو خودت بالاترین دکتر و پزشک و مهندس و مکانیک و محافظ من هستی، بگه چرا من بدونم؟ همین که تو میدونی بر من کافیه. که گامول علیه ما
همین که تو منو موفق میکنی، همین که تو منو پیش میبری، بهترین امیده برای من. هر چقدرم بخوام بفهمم انتهایی نیست، چون اینقدر تو عظیم و بی‌نهایت هستی که هر چقدرم فکر بکنم که فهمیدم اتفاقا بیشتر نفهمیدم. پس بیاید به عزت هشم پاراشای شفتیم رو این مبنا به عزت هشم بریم جلو که چطور شادی هامون رو، موفقیت هامون رو با خداوند شریک باشیم که خداوندم شادی بیشتر نصیبمون بکنه و همراهی باشه برای ما در سختی ها و امواج زندگی. شبات خوبی برای همه آرزو میکنم و به عزت هشم سلیخوت رو همگی دوستان قبلا میدونن، اعلام کردیم. میتونید هر صبح با ما باشید از روی زوم ساعت 6:30 صبح به وقت نیویورک و همچنین دوستانی که مایلن میتونن تلفنی تماس بگیرن و گوش بکنن با شمارتون 727 731 2017 و تلفن 516 777 0452 در اختیار شماست برای هر نوع سوالی که داشته باشید. شبات شالوم. شبات شالوم. بله، برنامه هر روز جمعه ساعت 3 بعد از ظهر به وقت نیویورک و ساعت 12 به وقت لس آنجلس، نکاتی آموزنده در امور خانوادگی. با ما باشید.